خب وقتی که ریشه این بحثی که من خدمتتون عرض کردم که این باشه که در غیاب یک حرکت فراگیر و عمومی که جنبه ملی داشته باشه به زندگی افراد معنا بده، وقتی این نباشه و بخواد به صلاح خورده فرهنگ های اینها مطرح بشه، خواه نخواه در مسائل اغراق هم میشه دیگه و دیگه فقط به همون چیزایی که جنبه عینی هم داره توجه نمیشه، به شدت بعضی چیزا بزرگ میشه، بعضی چیزا از حد اندازه خود خارج میشه. حالا البته نمیدونم اونجایی که این فیلم رو میبینند مثلا دوستان هموطن ما مثلا ترک و کرد و عرب و اینا هستن یا نه، ولی در ایران دیگه نمیشود حتی کلمه خورده رو به کار برد. مثلا من میگم خورده رو بگن، خورده فرهنگ، میگن این توهینه. یعنی یک حساسیتی که در واقع طبیعی به نظر نمیرسه، در حالی که چیزی میتونه خورده باشه خیلی هم خوب باشه و مثبت باشه. میخوام میگم که اینقدر ما الان در تنگنا هستیم نمیتونم حتی کلمات رو برای یک جایی که شاید اصلا هیچ پخش نشه من انتخاب کنم که حساسیت ایجاد نکنه. الان یک چیزی بین قومیت ها مطرح شده به عنوان ستم قومی. یک تعدادی تصورشون بر این هست که مثلا فارس ها که اکثریت ایران هستن و بعضی میگن الان اکثریت هم نیستن، مثلا به دلیل برنامه های رضا شعبت پسرش اساسا یک نوع فرهنگ ویژه رو تحمیل کردن و این زبان رو حقنه کردن به همه در واقع اقوام ایرانی و حقوق اونها رو ضایع کردن و اینها در واقع تمام امکانات کشور هم مثلا بالا کشیدن و این. شاید در اینها رگه های از حقیقت گاهی پیدا بشود، اما با زبانی که بخشی به ویژه از این فعالان قومی مطرح میکنن واقعا عینیت نداره. مثلا در مورد ترک ها، خب در مورد این که این بچه ها وقتی وارد مدرسه میشن باید همش با زبان فارسی حرف بزنند، میشه باید گفت که این از یک منظر میتونه اجحافی باشه. اما برای تقسیم مسئولیت ها در ایران، برای فرصت های شغلی، من هرگز ندیدم که در هیچ کجای این سیستم یا هر سیستم دیگری یک کسی به خاطر ترک بودنش از این چیزها محروم بشه. شاید که میبینید الان هم مثلا در همه سطوح حکومت، خب اصلا ترک هم اصلا ما در این مناسبات واقعا ندیدیم هرگز که بخواد تبعیضی وارد بشه به دلیل که کسی ترک هست. اما میگم که بحث زبان ترکی میتونه به طور واضح مورد چیز قرار بگیره، ولی به دلیل همین که بالاخره تعدادی در مناطق ترکنشین ایران در پی به هر حال همون ساخته یک هویتی هستن که زیر سایه اون زندگی کنن و حیات داشته باشن که مجبورن به بعضی چیزها دامن بزنن، چون طرح مسئله زبان کفایت نمیکنه و ممکنه روی یک ترک معمولی هیچ اثری نگذاره، بگه حالا گفتگو میکنیم این درست میشه. پس بعد این رو مطرح کنن که نه این ستم‌های بزرگتر از این بوده و بعد شروع میکنن یک آماری از این که مثلا در کرمان اینقدر سرمایه گذاری شده، در فرض کنید آذربایجان اینقدر نشده، در حالی که خب من خودم بچه کرمان هستم و خارج از مثلا یک پروژه های خاصی در بسیاری از اقصانقاط کرمان یک فقری بیداد میکنه که اصلا نمونش در آذربایجان نیست. به دوستان مثل اردبیلیم یه بار رفت بودم اونجا گفتن خب من حاضرم که الان کرمان رو شما بگیرید با همه امکاناتی که میگید، فقط همین دامنی سبلان رو بدید به ما، اونجای کویر شورزار بدبختی داغیگر میشه مثلا توی جازموریان کسی زندگی کنه، اصلا جای زندگی نیست. و یک کسی فرض کنید از پای کوپایه فرض کن سبلان بخواد قبطه بخوره مثلا به مردم جازموریان، برای من کاملا عجیبه و فکر میکنم هیچ زمینه عینی نداره این چیزها. یا بخواد
از یک ستم‌های ویژه‌ای حرف بزنه در این که فرصت‌های سیاسی، شغلی، تحصیلاتی از یک مثلا ترک‌ها دریغ شده به دیگران داده شده، این رو من اصلا نمی‌پذیرم. در مورد عرب هم همینجور من فکر میکنم. یعنی هیچ ایرانی به خاطر اینکه خوزستانی باشه و عرب باشه از هیچ چیز به عنوان همون امکانات عمومی که میتونه در اختیار هر ایرانی قرار بگیره محروم نیست. خب دلیل و بحث زبانی رو حالا من میذارم تو پرانتز، راجع بهش میشه بحثایی کرد که بالاخره حق‌هایی وجود داره. و البته خب خوزستان فرق دیگری هم داره، واقعا تو جنگ خیلی آسیب دید و واقعا هم بهش نرسیدن و در بازسازی موفق نبودن. خب فردی که در این زیر چاهای نفت در واقع احساس میکنه زیر پاشه‌های نفت و در فقره، این احساس تضاد میکنه دیگه. خب این چیزیست که دلیلش بی‌برنامگی و جهالت بوده، وگرنه در دوره قبل از انقلاب بالاخره خرمشهر و آبادان یادتونه که بالاخره از مراکز تفریحی ایران بودن که همه به هر حال میرفتن اونجا برای اینکه چیز بکنن، معروف بود دیگه. آدم ما که بچه بودیم نرفتیم. این که میگم که مثلا ترک‌ها و عرب‌ها غیر از مسائل زبانی من خیلی چیزی نمیتونم راجع به اینکه تحت ستم قرار گرفتن شناسایی کنم. دلیلش این است که شیعه هست و شیعه بودن خیلی مهمه. یعنی سیستم ایران یک سیستم تبعیض نژادی و قومی نیست، اما یک سیستم تبعیض اعتقادی و مذهبی هست و بنابراین ترکمن‌ها و بلوچ‌ها و کردها شاید علاوه بر اون بحثایی که مثلا بقیه قومیت ها دارن، اینها میتوانند مدعی بشن که به دلیل سنی بودنشون، اونایی که شیعه نیستن، به دلیل سنی بودنشون از خیلی از حقوقی که هر ایرانی معمولی حالا در همین سیستم داره، غیر از آدمای سیاسی که اصلا هیچ حقوق برخوردار نیستن، آدمای معمولی اینها واقعا گاهی برخوردار نیستن. چون توی گزینش ها بالاخره هست که شما مذهبتون مشخص میکنید و اینها واقعا از یک سلسله فرصت های شغلی، فرصت های به هر حال برای دستیابی به مقام های سیاسی و برای کارهای دیگه برخوردار نیستن و حتی آزادی به اصطلاح عبادت هم به اون معنا نداره. در تهران هنوز سنی ها اجازه نیافتن مثلا یک مجلس جایی که مسجد بسازن و میرن خب تو سفارت پاکستان نماز جماعت میخونن بعضیشون. ببین چقدر این در واقع قشریگری مذهبی داره مشکلات مثلا امنیتی میتونه درست کنه. مثلا ارمنی‌ها کلیسا دارن تو تهران. بله اونها اقلیت های مذهبی از قدیم داشتن، اونا دیگه که نمیشه خراب کنی، کار راحتی نبوده، ولی راجع به اینها خب سختگیری ها بر میاد، لااقل در تهران بیشتر. خب در به اصطلاح نشر اندیشه هاشون هم معمولا بدون مشکل نیستن. حتی این آقای جلالی زاده که از دوستان نزدیک ماست، نماینده سنندج بود و سنی بود، رفت مجلس، اینا مثلا کارپرداز مجلس کنن که هیچ موقعیتی نیست، باید اونجا یادداشت بردارن و حضور غیاب کنن. فلان مثلا روحانی اعلام کرد که من چیز میکنم، اگر این اتفاق بیفته اصلا کفن میپوشم میام تو خیابون و اینها ترسیدن، به جایی که بگم خب بپوش و بیا ببینیم چی میشه، برعکس خوب زود تن دادن و این نشد. خب تأثیرش خیلی بد بود در واقع، چون این خبرها بالاخره منتشر میشه و میفهمن. بنابراین قومیت هایی که به دلیل مذهبشون متفاوت شده با مذهب رسمی، اونها رو من واقعا میپذیرم که در عرصه های مختلف تحت فشارند و از خیلی از حقوق خودشون محروم هستن. خب این خودش زمینه ای ایجاد کرده الان که ممکنه شکاف قومی در ایران اگر بهش جواب درستی داده نباشه این فعال بشه. شده
بله از قبل فعال شده، اما به اصطلاح فعالیتش بخواد مثلا به نقطه خطرخیزی برسه. خب ایران الان یک موقعیت سیاسی بین‌المللی بحرانجی هم داره. بالاخره این نظام به نظر میاد نمیتونه خودشو با نظم منطقه‌ای دلخواه بالاخره نظام جهانی وفق بده. یه جوری داره رو در رو قرار میگیره. وقتی رو در رو قرار میگیره اونها نقاط ضعفش رو شناسایی میکنن برای اینکه بهش اعمال فشار کنن. یکی از چیزهای بالقوه میتونه همین پتانسیل قومی باشه که اگر اینجا نتونه مشکلاتشو با دنیا حل کنه و از طرفی مشکلات قومیشو نتونه حل کنه که به نظر نمیاد یا نمیتونه اصلا و نمیخواد حل کنه، این ممکنه در آینده فعال بشه. خب طبیعیه. ببینید یه وقتی که وزیر دفاع آمریکا آقای راموس بحث محور شرارت که مطرح شده بود، گفته بود که ما با این محورهای شرارت هر کدوم که به یک جور برخورد نمی‌کنند مفاصلی دارند از همونجا وارد میشه. این کشوری پرمشکلی مثل ایران که میخواد مثلا نه تنها مثلا با اونها هماهنگ نشه بلکه برنامه‌هاشون هم خنثی کنه در خاورمیانه و درگیر کنه خودشو، خب طبیعی است که اونها بخوان از مشکلات این بهره برداری کنن. اگر غیر از این باشه خیلی عجیب به نظر میرسه. طبیعی است که هر پتانسیل مخالفت آمیزی در ایران باشه، حالا چه از جانب اصلاح طلبی باشه، چه از جانب زنان باشه، چه از جانب گروه کارگری باشه، دانشجویی باشه، قومی باشه، اونها براش فکری میکنن. این که اونها فکری میکنن به این معنا نیست که اونها اومدن این رو ایجاد کردن. این غلطه واقعا. و یا حتی این که اونها مثلا اگر حمایت کردن به این معنا نیست که اینجا مثلا این گروه دست نشانده وجود داره که با اونها کاملا هماهنگه و یا اساساً این چیزی که اینا دنبال میکنن به ناحقه. اینجوری نیست. اینجا خودش زمینه داره، خود حکومت نمیتونه به اصطلاح حل کنه. بعد بسیار از این خواستها منطقی است و عادلانه هست و اونها هم تو برنامهشون برای اعمال فشار طبیعی است که یک حمایت‌های مثلا سیاسی گاهی بکنه. برای پتانسیلی که نقطه ضعفیه که بله نقطه ضعفی که خانه‌ها استفاده خواهند کرد، فقط هم اون نخواهد بود. اما من تصورم اینه که این یک فاکتوری است. این بی معنا نیست که الان آمریکایی ها میخوان ایران رو تجزیه کنن و یه بخشیشو مثلا به یک قومی بدن. تجزیه ایران به نظر من میرسه حداقل چندین میلیون تلفات انسانی خواهد داشت. شکی من در این ندارم و بسیار بسیار خونین‌تر از بالکان خواهد بود اگر کسی بخواد و دامنه بی‌ثباتی رو تقریبا تا چندین دهه دامن میزنه. از این جهت اصلا در دستور کار قدرت‌های بین‌المللی هم نیست. خود حکومت ایران بیشتر به این دامن میزنه که جهان میخواد ایران رو تجزیه کنه، استنادش هم میکنه به چیزهای خیلی جزئی و کم اهمیت، به دلیل اینکه میخواد در واقع نیروهایی رو که به حفظ تمام ارض کشور میاندیشن اینا رو نگران کنه، با آمریکا در بندازه و بیاره پشت خودش و به این دامن میزنه. و متاسفانه بعضی از روشنفکران که فوبیایی دارند از قضیه تجزیه ایران، همجور بدون اینکه به استناد چیزای محکمی استناد کنن، همش میگن که میخوان تجزیه کنن. سیاست آمریکاست. مثلا یه آدمی یک مقاله‌ای در یک نشریه‌ای شاید خیلی بی ربطی نوشته، همین رو استناد قرار بکنه که سیاست آمریکا نمیشود که اون استراتژی امنیت ملی دارن که میشه توش خطوط اصلی برنامه‌هاشون رو دید. نه تنها این بی‌ثبات میکنه منطقه رو و خونین هست، جامعه بین‌المللی درگیر این جنگ‌های مثلا داخلی خانمانسوز میکنه و اصلا هیچ فایده‌ای هم برای کسی نداره. دلیلی نداره ایران بخواد اساسا تجزیه بشه، چون قسمت‌های تجزیه میشه اصلا نمیتونه بقا داشته باشه.
بعضی از تجزیه خوزستان مثلا حرف میزنن که در نقش آمریکا اصلا برچون خوزستان از ایران جدا بشه. خب اونجا حالا مثلا چند میلیون جمعیت داره، کل منطقه مثلا 3-4 میلیون جمعیت داره و بعد این 60 و چند میلیون که از گشنگی خب تباه خواهند شد. خود جامعه بینونه باید بیاد به اینا کمک بده، غذا بده و جز گرسنگی و بیچارگی چیزی نخواهد بود که ایران میشود بدون خوزستان ادامه بده بدون جریان نفت. این برنامه رو داره تبعاتش هم خانه‌ها تا اندازه میاندیش. اگر همه تبعاتش نتون بخونه، تبعات ابتدایی و اولیش میتونه بخونن. بعد یا هر گوشه دیگری، حالا بلوچستان که جداییش معنا داره، میخواد با چه امکاناتی دیگه زندگی کنه، اونم با این نیروهایی که دیگه در اطرافش خواهند بود همش باش مخالفم. بنابراین بحث جدایی و تجزیه الان خیلی نگران کننده نیست به نظر من، چون امکان پذیر نیست. در خود این توده های مردم اونجا هم زمینه نداره. من فکر میکنم یه تعداد خاصی و معدودی راجع به این حرف میزنن، اما این به این معنا هم نیست که این شکاف الان در معرض فعال شدن نیست و میتونه فعالیتش بالاخره مشکلات ایجاد کنه و مهمتر از اون در برنامه‌های بین‌المللی برای ایران هم بالاخره به نوعی فاکتوری در نظر گرفته می‌شود. ممکنه اگر یک برنامه‌ای برای تغییر رژیم وجود داشته باشه و این بخواد عملیاتی بشه، حرکت‌های قومی میتونه شروع کننده باشه و اگر این فراگیر هم بشه، من فکر میکنم امکان سرکوبش به غایت مشکل میشه. وقتی یک گوشه‌ای باشه، خب همه نیروها میرن اونجا رو ساکت میکنه، ولی اگه همزمان چند جا بشه به این سادگی نیست. و بعد هم در واقع این به قومیت هم دیگه در واقع منحصر و محدود نمیشه و در بقیه طبقات اجتماعی جامعه در بین فارس زبان ها هم اتفاقاتی خواهد افتاد. اونجا میتونه این فعال بشه و تأثیر بگذاره برای نظم پس از یک به اصطلاح تغییر اوضاع در ایران. خب خانه‌های یک نظم فدرالی دیگه فقط میتونه جواب بده، گرچه الان در ایران بسیار از روشنفکران هنوز از عنوان فدرالیسم هراس داره، ولی من فکر میکنم با توجه به روند تحولات جهانی و با الگوهایی که تو افغانستان و عراق پیاده شده، این اجتناب ناپذیره برای ایران. و قبل از اینکه این یکی بی‌اهمی به اصطلاح اینقدر دریغ بشه که روزی بخوای به افراد بده دیگه نخوان اون رو، بعد پیشاپیش این رو به نظر من حتی مطرح کنیم بهتره. چون سیاست ما ایرانی ها این است که تا یه مثلا میوهی رسیده است و همه میخوان اون رو دریغ میکنن، دویش حکومت این کار میکنه. همین که این دیگه میوه روی درخت موند و پوسید و گندید و خیلی التماس میکنه به این رو بگیرید، اون رو دو موقع کسی نمیخواد. اینجا هم همینه. بنابراین حالا سرنظر بحث های مردم شناسی و زبان شناسی که بعضی هم میکنن، اینها که چه میدونم اقوام اینجوری هن، همشون ریششون یکیه فلان بهمانه، اینها مهم نیست. مهم اون ذهنیتیست که یک قوم داره از خودش. وقتی ما قومیت هایی داریم که میگن ما متفاوتیم، دیگه خب متفاوتم دیگه. مثل آدمی که فقیر نمیلی احساس فرق میکن، خب فقیره دیگه، کارش نمیشه کرد. بعد چون این وجود داره، من از من باید هم به رسمیت شناخته بشه این تنوع قومی و در یک چارچوب به اصطلاح ملی یک فدرالیسم معقول و منطقی و کارآمد ایجاد بشه. هیچ کم از این ضرر نخواهد کرد به نظر من. حتی میتونه مثلا مجلس های محلی هم تشکیل بشه. واقعا بعضی از مسائل اونها رو ماها نمیدونیم، اون بعضی مسائل ماها رو نمیدونن. مثلا واقعا ما مثلا در این گوشه دو زندگی میکنیم، بسیاری از مسائل مبتلا به مثلا بلوچ هامون رو نمیدونه. تو منطقه اصلا نمیتونیم حرکت کنیم. تو زابل حالا 100 بار ما دعوت کردن نمیتونیم بریم، چون اصلا
چند مدت از سال بعد خاک میزن تو چش آدم که نمیبینی جایی رو. خب اونها مثلا خودشون بهتر میشناسن محیط خودشون رو، خب میتونن خیلی هم راحت‌تر رو خودشون تصمیم بگیرن بدون اینکه از این در واقع مام میهن بخوان مثلا جدا بشن. من به هر حال راه حل رو این میبینم، آینده رو این میبینم، خطر رو هم در همین حد میبینم که دولت فدرال نه، دولت فدرال رو من خطرناک نمیبینم، اون راه حل میبینم و فکر میکنم به اون منجر بشه. ولی اگر این اوضاع فعلا کش پیدا کنه و مشکل حل نشه و حتی نه حکومت بتونه این مسئله رو حل کنه نه تغییر رژیمی اتفاق بیفته، احتمال تنش‌های قومی هست به هر فقط در این صورت که به هر حال میتونه مصیبت بار باشه. به نظر من بی‌معنی ترین چیز در دنیا درگیری‌های قومی و فرقه‌ای و مذهبی است و اصلا خیلی بی اساسه. اینو بازگشت به در واقع ما قبل زمان مثلا عقلانیت من همچین میشه اسطوره است که هنوز گویی تو اذهان در دوره مدرن ظهور داره، یه حد چند وقت مثل هیولای خودش رو نشون میده. من از بالکان و از ماجرای بوروندی و رواندا به واقع وحشت کردم. اونجا توی بوسنی شما خودتون میدونید که سرها مسلمان با هم توی جامعه زندگی میکردن. اون دخترشو میداد به این پسرشو میداد به اون، با هم دوست بود، اصلا مشکلی نبود. همین که بحث مثلا استقلال پیش آمد یا تا همسایه شدن دشمن خونه‌ای هم به زن و بچه هم دیگه تجاوز کردن، هم دیگه رو کشتن. تو یک دفعه آدم های معمولی تبدیل به یک موجودات بی‌رحم و غیر قابل تحمل و وحشتناک می‌شدن. همیشه فکر میکنم که ما این رو پشت سر نگذاشتیم، شاید آدمی هر موقع استعداد این رو داشته باشه این تو زنده بشه. و تو این ماجراهای تبریز و شهرهای ترک‌نشین ایران از بعضی دوستان مثلا ترک ما احساس میکردن واقعا کینه میبارید نسبت به حتی مایی که تو این مناقشه نه تنها دخالتی نداشتیم که اگر قرار موضعی هم بگیریم به نفع اونها بود، یا از این وری سلسله مثلا در واقع دیگه راه‌های افراطی همین به اصطلاح نفرت میشد دید نسبت به ترکی که کاملا بیگناه و اصلا تو ماجرا دخالت نداشت. اینها میتونه زنده بشه واقعا و از این جهت خطرناک. و هر حال چیزی رو که من واقعا برای ایران بیش از هر چیز خطرناک میدونم ادامه وضع موجود. انباشت مشکلات همیشه میتونه زمین ساز هر نوع حرکت‌های خطرناک، هر نوع چه میدونم ظهور اسطوره‌ها و یک سلسله مثلا ایدئولوژی های عجیب و غریب باشه که آدم ها بیفتن به جان هم دیگه رو تکه پاره کنن و این یا باید به صورت خودش رو تغییر بده و یا حتی تغییرش بدن به نفعشه و اثر همین به نفع ماست. در زمان که از بزرگترین مشکلات ایران الان خب اقتصادش خیلی روشن. اقتصاد ایران هم احتیاج به جراحی عمیق پردرد داره، راهی از این نیست. این حتما سوبسیدها دیگه جواب نمیده. اگر این قیمت نفت به کاهش موقت هم داشته باشه میبینید که فاجعه اتفاق میفته. حالا این دولتی که باید بیاد بالاخره به اصطلاح عقلانی کنه قیمت ها رو و از طرفی حقوق ها رو و بتونه عواقب این رو کنترل کنه، دقیقاً دامن میزنه به چیزای معکوس این و این معلوم نیست اصلا به فردایی نمیاندیشه، گویی اصلا در کار نیست فردایی. خب این نگرانی ها وجود داره دیگه. از داخل ایران هم فعلا یک جنبش فراگیری که متکی به خود باشه من فکر میکنم امکان ظهور نداره. احتمالاً مخیر هستیم بین ادامه وضع موجود و انباشت مشکلات و یک انفجار اجتماعی که توش همه مسئله بسا شکاف‌های منفی فعال بشه
و یا اینکه یک طرح بین‌المللی باشه برای تغییر دادن موضوع که اون هم میتونه همراه با هزینه بسیار باشه. یعنی به نظر میاد همین دو حالت هست و این گرچه گفتنش خیلی تراژیکه، اما من سعی میکنم واقع بین باشم، خودم رو گول نزنم که اگر پیش اومد خیلی وحشت